درود به همه، خوش اومدید به 4مین درس آموزش و مقایسه پریمیر و فاینال کات. قراره تو این جلسه یاد بگیریم چجوری متریالمون رو وارد نرم افزار کنیم. با من ناصر فکور از استودیو اسپلایسر همراه باشید. خب بریم سراغ پنجره ایمپورت در فاینال کات. با رفتن به منوی فایل، ایمپورت و میدیا شما میتونید پنجره ایمپورت خودتون رو باز کنید و یا با زدن شورتکات کامند آی. خب در سمت چپ دیوایس های شما مشخص میشه، یعنی هارد هایی که دارین. با کلیک کردن روی اونها میتونید به راحتی به تصاویر خودتون دسترسی پیدا کنید و با حرکت دادن موس میتونید تصویرتون رو مرور کنید. برای فعال کردن ویو فرم تصویر کافیه که روی این شورتکات کلیک کنید و ویو فرم خودتون رو فعال کنید. به دلیل اینکه احتمالش هست دوباره شما وارد این فولدر بشین و میخواید دسترسیتون سریعتر اتفاق بیفته، کافیه که فولدر مورد نظرتون رو درگ کنید و در بخش فیوریت رها کنید. میبینید فولدراتون در این بخش اضافه میشه. حالا از دفعات بعدی که این پنجره رو باز کنید به راحتی میتونید به فولدرتون دسترسی پیدا کنید. اما توضیحات سمت راست پنجره ایمپورت. اینجا میتونید انتخاب کنید که کلیپ هاتون تو کدوم ایونت وارد بشن و در این بخش میتونید یه ایونت جدید بسازین و بعد از این تمام کلیپ های سلکت شده شما وارد این ایونت میشن، مثلا ادیت. این بخش هایی که این پایین هست و بعداً به صورت مجزا درس مختص خودش رو آموزش خواهیم داد، ولی الان یه توضیح کلی راجبشون میدم. خب برای اینکه کپی تو لایبراری رو بهتر متوجه بشین، من قبلا یه سری تصاویر رو داخل مموری ضبط کردم و الان میخوام از طریق سیستم وارد نرم افزار کنم. شما میتونید با استفاده از رم ریدر این کار رو انجام بدید. میبینید به محض اینکه مموری به سیستم وصل میشه، این بالا تو بخش کامرا ظاهر میشه. با کلیک کردن روی آیکون اون میتونید به راحتی به تصاویر داخل اون دسترسی داشته باشید. حالا اگه این گزینه فعال باشه، نرم افزار میاد تمام راشهای اورجینال شما رو به آدرسی که پروژه اونجا سیو شده کپی میکنه. وقتی این گزینه فعال باشه دیگه نرم افزار راش اورجینال شما رو کپی نمیکنه، فقط یه ایزو از اون برای خودش میسازه. بخش کیوردز ها. با فعال کردن این دو گزینه شما میتونید همون دسته‌بندی یا فولدر بندی که داخل سیستم دارین رو با همون نظم و ترتیب وارد نرم افزار کنید. مثلا فولدر شورت فیلم رو سلکت کنید، ایمپورت رو بزنید. خب حالا اگه ایونتتون رو باز کنید، میبینید طبق همون فولدر بندی که داخل هاردتون داشتین، نرم افزار تمام متریال شما رو ایمپورت کرده. اما آنالایز ویدیو. با فعال کردن بالانس کالر در واقع نرم افزار به صورت اتوماتیک رنگ تصاویر شما رو بالانس میکنه یا در اصطلاح درستش میکنه. با فعال کردن فایند پیپل نرم افزار میاد به صورت اتوماتیک تعداد افرادی که در کلیپ شما حضور دارن رو مشخص میکنه که بعداً اینم به صورت مفصل براتون توضیح میدیم که چه ابزار کارآمد مخصوصاً برای هیته مستند هست. اما با فعال کردن این بخش شما میتونید همزمان با ایمپورت کردن کلیپاتون از اونها یه پروکسی هم بگیرید. یعنی اگه تصاویرتون حجم بالایی داره مثل 4K، میتونید اونها رو پروکسی کنید به 1080 تا راحت‌تر تدوینتون رو انجام بدید و در این بخش میتونید کدک مورد نظرتون رو انتخاب کنید. با فعال کردن فیکس آدیو پرابلمز نرم افزار میاد صداهای اضافی که داخل فایل صوتی شما هست رو حذف میکنه. مثلا اگه یه وسیله زمان فیلمبرداری افتاده زمین و یه نویز ایجاد کرده رو به صورت اتومات حذف میکنه. خب یه توضیح راجع به این گزینه بهتون بدم. فاینال کات تمام صداهایی که در چند لاین ضبط میشن رو به صورت یک لاین گروپ شده بهتون نشون میده. زمانی که این گزینه رو فعال کنید میاد تمام اونها رو به صورت تفکیک شده و زیر هم میاره. و اما ریموو سایلنت چنلز. با فعال کردن این گزینه هم شما به نرم افزار دستور میدید اون لاین هایی که داخلش صدای ضبط نشده رو به صورت اتوماتیک حذف کنه. چون احتمال داره صدایی با 8 لاین دست شما برسه که یکی دو تا از لاین های اون صدای داخلش نباشه و به راحتی نرم افزار میاد اینجا اونا رو براتون حذف میکنه و کار شما رو بسیار ساده میکنه. برای اینکه اطلاعات مربوط به کلیپ هاتون رو داشته باشین، روی این بخش راست کلیک کنید و گزینه شو آل کالمز رو بزنید. خب میتونید یه سری از بخش هایی که احتیاج ندارید رو حذف کنید. مثلا لاست مودیفای یا کامرا انجلتون رو حذف کنید و خلوت‌تر کنید و تمام اون گزینه‌هایی که مورد احتیاجتون هست رو بذارید باقی بمونه، مثل تایم استارت یا اندتون رو، و حالا میتونه فریم ریت یا هر گزینه دیگه‌ای باشه.
و اما بعد از انتخاب و سلکت تصاویرتون با فعال کردن این گزینه به نرم افزار میگید بعد از زدن ایمپورت این پنجره رو ببنده و مابقی مراحل وارد کردن کلیپ ها به تایملاین رو میتونید در بک‌گراند تسک خودتون ببینید. اما راحت ترین روش برای ایمپورت کردن درگ کردن کلیپ ها داخل ایونت، برای اینکه برای همیشه فایل های اصلی ما در مکان اصلی خودشون باقی بمونن و کپی نشن، کافیه از روی فاینال کات پرفرنسز بخش ایمپورت گزینه لیو فایلز این پلیس رو برای همیشه فعال کنید تا در زمان درگ کردن کلیپ هاتون اونها در مکان اصلی خودشون باقی بمونن. شیوه ایمپورت کردن در فاینال کات نسبت به پریمیر متفاوت و شاید قدرتمندتر باشه. خب بریم سراغ پنجره ایمپورت در پریمیر. خب ایمپورت کردن داخل پریمیر، شما میتونید با چند حرکت این کار رو انجام بدین. با دابل کلیک کردن در این محدوده به پنجره ایمپورتتون دسترسی پیدا کنید، یا با رفتن به منوی فایل و انتخاب گزینه ایمپورت و یا زدن شورتکات کامند آی. به راحتی میتونید کلیپ هاتون رو اینجا انتخاب کنید، اونها رو با نگه داشتن کامند سلکت کنید و یا با نگه داشتن شورتکات شیفت بخش مورد نظری از کلیپ ها رو انتخاب کنید و با زدن گزینه ایمپورت اونها رو وارد کنید. اما با زدن آپشنز شما گزینه ایمیج سکونس رو میبینید. این زمانی به درد شما میخوره که قرار باشه یه خروجی ایمیج سکونس یا مثلا از نرم افزار افتر که به صورت هر فریم یک عکس گرفته شده رو بخواید به صورت یک کلیپ واحد وارد کنید. با فعال کردن ایمیج سکونس و سلکت کردن تمام تصاویر و زدن ایمپورت، نرم افزار تمام اون عکس ها رو به صورت یک کلیپ وارد میکنه. اما مشابه فاینال کات راحت ترین کار برای ایمپورت کردن در نرم افزار پریمیر هم درگ کردنه. شما به راحتی میتونید وارد هاردتون بشین، تصاویر خودتون رو سلکت کنید و با درگ کردن و رها کردن اونها در داخل پنجره بین کلیپاتون رو ایمپورت کنید. مشابه فاینال کات و طبق چیزی که تو درس قبلی بهتون گفته بودم، شما میتونید از طریق پروژکت ستینگتون به نرم افزار این دستور رو بدید که تمام تصاویری که از یه دیوایس دیگه وارد میکنید رو به محلی که پروژه رو سیو کردین کپی کنه، یا اینکه از اونها یه پروکسی برای شما بگیره و از این طریق میتونید برای ذخیره شدن فایل های پروکسی یا کپی شده یه آدرس جدید بدید. اما روش بعدی برای ایمپورت کردن در پریمیر پنجره میدیا براوزر شما خواهد بود که با انتخاب هاردتون و رفتن به فولدر مورد نظر میتونید با درگ کردن و یا راست کلیک کردن و زدن گزینه ایمپورت کلیپ هاتون رو به راحتی وارد نرم افزار کنید. خب یه بار هم با درگ کردن این کار رو انجام میدیم. خب اینم از ایمپورت کردن در نرم افزار پریمیر. امیدوارم آموزش‌های ما براتون کارآمد باشه و اگه جایی سوالی پیش اومد که ما توضیح نداده بودیم حتما برامون کامنت بذارید تا در ویدیو تکمیلی پاسختون رو بدیم. ویدیوهای ما رو با دوستانتون که به این حرفه علاقه‌مندن به اشتراک بذارید، لایک و سابسکرایب فراموش نشه و برای اطلاع از ویدیو جدید زنگوله رو بزنید.